اگر دچار سوختگی شدین خیلی راحت میتونین با سوجوک تراپی اون قسمت سوخته شده یا دستتون یا بدنتون رو التیام ببخشید. این ویدیو رو با من همراه باشین تا اینکه بهتون بگم چجوری میتونین این کار رو انجام بدین. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. میخوام امروز در رابطه با این باهاتون صحبت بکنم که چجوری اگر دستتون یا جای دیگه از بدنتون سوخت بتونین به وسیله سوجوک تراپی اون رو درمان بکنین. البته بیشتر توضیح من در رابطه با سوختی های خیلی سطحی و کمه. اگر شما دچار آتش سوزی شدین یا اینکه سوختگی خیلی شدید پیدا کردین درجه 2 درجه 3 باید حتما به پزشک مراجعه بکنین و به اورژانس مراجعه بکنین، چون که احتیاج به انجام عملیات پزشکی داره توی این زمینه. ولی اگر یه موقعی دارین تو خونه فرضاً آشپزی میکنین یا اینکه با یه چیز داغی دارین کار میکنین، یه مقدار کوچیکی دستتون سوخت، میتونین این کارهایی که الان میخوام خدمتتون بگم در رابطه با سوجوک تراپی رو انجام بدین. حالا الان بهتون میگم که چجوری میتونین این کار رو انجام بدین. اگر به ویدیوهای این چنینی علاقه‌مند هستین و دوست دارین که در رابطه با سوجوک تراپی مطلب بدونین، فراموش نکنین که اگر کانال منو سابسکرایب نکردین حتما الان سابسکرایبش بکنین، چون من خیلی مطالب جالبی توی این کانال قصد دارم که بهتون بگم و شما میتونین به وسیله اون خیلی از مشکلات بدنتون و خودتون حلش بکنین. و اگر همین ویدیو رو دوست داشتین فراموش نکنین که حتما با لایک و کامنتتون منو حمایت بکنین و باعث دلگرمی من بشه که بتونم باز هم براتون ویدیوهای جالب و جذاب تهیه کنم. حالا امروز میخوام در مورد این صحبت کنم که چجوری میتونید سوختگی رو توی دستتون یا بدنتون برطرف کنید. همون موقعی که دستتون سوخته یا هر قسمتی از بدنتون سوخته، کاری که لازمه انجام بدین اینه که با یک ماژیک آبی به این ترتیب فرض کنید شما این قسمت دست من سوخته باشه، این قسمت رو به این ترتیب دور قسمت سوختگی رو به این ترتیب آبی بکنید. این کار باعث میشه که خیلی سریع اون سوختگی شما التیام پیدا بکنه و مشکل برطرف بشه. اگر که یک زمانی از اون سوختگی شما گذشت و شما احساس کردین که داره عفونت میکنه یا اینکه یه مقداری رنگش داره به سمت زردی گرایش پیدا میکنه، همین کار رو با رنگ سبز انجام بدین. چرا؟ چون که سبز عفونت رو توی اون قسمت شما از بین میبره و کلا اون قسمت عفونت رو التیام میبخشه. پس بنابراین اگر دیدین که داره عفونت میکنه، به جای این رنگ آبی که من اینجا کشیدم از ماژیک سبز استفاده کنید و دورش رو بکشید. به این ترتیب شما میتونید سوختگیتون رو خیلی بهتر بکنید. حالا این ماجرا در مورد خیلی چیزای دیگه هم میتونه استفاده بشه، در مورد کبودی، در مورد ضرب‌خوردگی، در مورد نیش حشرات شما میتونید از این روش استفاده بکنید که من دونه دونه هر کدوم اینا رو بعداً براتون توضیح خواهم داد و در این رابطه براتون ویدیو خواهم ساخت. اگر که شما یه قسمتی توی بدنتون دارین که قبلا سوخته، یعنی که جای سوختگیش روی بدنتون مونده به رنگ مثلا قهوه‌ای، مثلا فرض کنید که قبلا دستتون خورده به یه مایتابه داغی، این ازش گذشته، شما هیچ کاری روش انجام ندادین، بعد از یه مدتی رنگش قهوه‌ای میشه. رنگ قهوه‌ای اگر شد، شما همین کار رو با ماژیک قرمز رنگ انجام بدین، یعنی اون قسمت قهوه‌ای رو دورش رو با ماژیک قرمز بکشین. حالا به چه دلیلی ما این کارها رو انجام میدیم؟ ببینید توی اون مرحله اول که سوختگی انجام میشه شما داغی دارید توی اون قسمت، به خاطر که داغی باعث سوختگی شده، انرژی داغی توی اون قسمت ایجاد میشه. شما اگر که بیاین دورش رو آبی بکشین، رنگ آبی مقابل داغی هستش و اون داغی رو کم میکنه و باعث التیام میشه. اگر عفونت کرد، انرژی رطوبت باعث عفونت شده، یعنی اون قسمت انرژی رطوبت زیاد شده. شما وقتی که سبز میکشین، سبز رنگ باد روبروی رطوبت، پس بنابراین جلوی عفونت رو میگیره. ولی اگر ازش مدتی گذشت و قهوه‌ای شد، یعنی چی؟ یعنی که انرژی خشکی توی اون قسمت زیاد شده. انرژی خشکی یادتونه رنگش قهوه‌ای بود و اصلا کلا بعد از یک مدتی که سوختگی میگذره ازش، انرژی خشکی توی اون قسمتی که توی پوست ما هستش زیاد میشه. شما با کشیدن رنگ قرمز در اطراف اون، یا اینکه گاهی اوقات هم بعضیا پیشنهاد میکنن که علاوه بر اینکه رنگ قرمز رو اطرافش کشیدین، روی همون قسمتی که قهوه‌ای شده رو با رنگ قرمز پر کنید. اگر که این کار رو انجام بدین باعث میشه که
اون انرژی خشکی توی اون قسمت کم بشه و کم کم رنگ اون قهوه‌ای کم رنگ میشه و درست میشه رنگ. پس بنابراین از این روش‌ها استفاده بکنین برای اینکه هم اثر سوختگی رو از بین ببرین، هم درد و ناراحتی و سوزشش رو کم بکنین و همین که اگر در مدتی گذشت ازش بتونین رنگ قهوه‌ای رو که روی دستتون مونده رو برطرف کنین. این مسئله رو شما هم میتونین روی همون قسمتی که سوختگی انجام شده انجام بدین و هم روی انطباقش. مثلا فرض کنین توی بدنتون یه قسمتی از بدنتون سوخته، مثلا فرض کنین که توی پاتون سوختگی داشته، توی قسمت مثلا زانوی پاتون سوختگی داشته. علاوه بر این که این علامت هایی که من گفتم و توی اون قسمت انجام میدین و اون رنگ ها رو استفاده میکنین، بیاین اون قسمت مثلا زانو، مثلا فرض کنین که زانوی سمت چپ شما این مشکل توش پیدا شده، انطباق زانوتون میشه اینجا. بیاین انطباق زانو رو هم همون رنگ استفاده بکنین تا اینکه اثر زودتری رو توی بدنتون ایجاد بشه. خب البته روش‌های دیگه هم حتما خودتون بلد هستین، مثل استفاده کردن از یخ که اگر سوختگی ایجاد شد شما یخ بمالین توی اون قسمت سوخته شده، باعث میشه که انرژی داغی رو توی اون قسمت کم بکنه. پس یخ هم میتونه کمک خیلی خوب بکنه برای برطرف کردن سوختگی و کم کردن اون ناراحتی که در اثر سوختگی توی پوست شما ایجاد میشه. یخ انرژی سرما رو به بدنتون انتقال میده و باعث میشه اون انرژی داغی توی بدنتون کم بشه و ناراحتی ناشی از سوختگی کمتر ایجاد بشه برایش. خب الان میخوام یه نکته خیلی جالب بهتون بگم که انجام بدین برای اینکه بتونین یادگیری خودتون رو تقویت بکنین و بهتر بتونین مطالبی رو که میخونین یاد بگیرین یا مطالبی که میشنوین رو توی ذهنتون بسپرین. من قبلا توی سوزوک برای افزایش حافظه به شما راههایی گفته بودم. این روشی که الان میخوام بهتون یاد بدم یک روشی از مدرا درمانی هست. طبق نظرسنجی که از شما دوستان عزیز داشتم، بیشتر افرادی که منو دارن همراهی میکنن خواستن که من علاوه بر مطالبی که در رابطه با سلوک باهاتون صحبت میکنم گاهی اوقات از مدرا یا از طب فشاری یا اینکه طب‌های دیگه هم بهتون یه مقداری آموزش بدم، مثلا از تایچی یا هر چیز دیگه. بنابراین الان میخوام یک حرکت مدرا رو بهتون بگم که اگر این کار رو 3 بار در روز هر بار 1 دقیقه این کار رو انجام بدید خیلی میتونه توی افزایش تمرکز و یادگیریتون بهتون کمک بکنه. ببینید این 3 تا انگشتتون اینجوری صاف باشه به این ترتیب. این دوتا رو اینجوری بزنید رو هم. ببینید این شکلی آروم این 2 تا انگشت رو بزنید رو هم، این 2 تا انگشت صاف باشه. مثلا 1 دقیقه به این حالت این دستتون رو نگه دارید. حالا بهتره که در کنار بدنتون باشه یا اینکه هر جوری که راحت ترین بتونین حتی بزنین رو پاتون یا اینکه هر جوری که دوست دارین میتونین این دست رو نگه. این 2 تا انگشت نوکشون با همدیگه ارتباط داشته باشه، انگشت شست و انگشت اشاره روی همدیگه باشه. این 3 تا انگشت هم همینجوری به این ترتیب صاف باشه. این کار یک حرکت مدرا هستش که شما رو میتونه در افزایش تمرکز و یادگیری بهتون کمک بکنه. این کار رو حتما انجام بدین و نتیجه فوق‌العاده‌اش رو ببینید، چون که حرکات مدرا خیلی حرکات جالب و تاثیرگذاری رو توی بدن شما ایجاد میکنه. هندی‌ها خیلی از این روش استفاده میکنن و بهش اعتقاد دارن. من هم در موارد مختلفی رو امتحان کردم و نتیجه گرفتم. شما همین کار رو انجام بدین. اگر نتیجه گرفتین توی کامنت ها حتما به من بگین و منو مطلع بکنین که به چه ترتیبی این کار رو انجام بدین و به چه ترتیبی نتیجه گرفتین. خیلی ممنون از اینکه ویدیو رو تا اینجا با من همراه بودین. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان عزیز رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.